هم کاری که شما در منزل دیگه کنید این کاری نمی‌کنم حالا جیسے چه میکنیم واتر تانکر کسی جیسے یک متر یا 1.5 متر ارتفاع به خاطر ذخیره آب میشه. بعد جیسے در واتر تانک میگن جیسے در واتر تانک جیسے دیگه قسمت میشه که با عین آباد مثلا این آباد ما چند در چند است میشه. من یک ساحه داخل واقع است 4 متر است 4 دای در 260. خب در واتر تانکر بینج در واتر تانکر قسمتش میاد اینجا بس میگه مثلا که چی وال در وال جیسے ارتفاع برش چقدر انتخاب کنید مثلا 2 متر 2 متر انتخاب میکنید دیگه اندازش 25 سانتی صحیح است. این قسمت اینجا سے بین از این قسمت انتخاب میکنید برش این قسمت میشه که سنتر گفتیم دیگه روی آوتساید فیس می انساید فیس و امتداد از اینجا که کلیک کنید مثلا اونجا رو برش این طریق قسمت میگیره فرض مثال نیست تا چقدر 2 متر این طرف میگیره 2 متر این طرف میگیره این طرف و با این طرف این نیست این کلیک میکنه این قسمت رو پایش میگیره یه اونجای چی هست واتر تانک هست. حالا این قسمت آخر نیست میشه که اسکیپ رو کلیک کنیم که آربیت کمان برای این قسمت جیسے برش بیاین برش چیز انتخاب کنید جیسے سلاب سر سلاب انتخاب کنید دوستان برش چی انتخاب کنید جیسے 15 سانتی رو بگیرید و 1.65 قسمت بالش کانکریت دو صحیح است از این قسمت انتخاب بکنید تا این قسمت حالا مثل پایش کلیک کنید به خاطر واتر تانک دیگه کدام پیکنیک دیگه نمیتونیم برش نیست یا تو صحیح است. بعد اگر شما خواسته باشید میشه که قسمتش برآمدگی بده خب به نظر من چیز نمیشه دیگه کسی نیست. در قسمت باکس اپ است در قسمت باکس اپ ما با چی میگیریم 4 گرد اینجا است بعد این پیکای همین که در منزل آخر استفاده کنیم در این منزل هم استفاده میکنیم. این قسمت اینجا میشه که ما از چی استفاده کنیم بیایم پس آبجکت کلیک کنیم این مار 65 و خب ارتفاع اینجا است نال چقدر ارتفاع منزل 3 و است 3.15 است 3.15 دیگه چند میگیریمش 3.15 جمع 60 3.15 تا قسمت پایینش میاد پس این 3.15 میگیریم انتخاب اوکی گفتید است در قسمت حیفی کلیک میکنیم است این قسمت هم میشه که ببینیم که به کدامش کلیک کنه 3.15 پانی زیاد میباشه خیلی حالا من پس 3.80 میگیم که این قسمت بره باز اجستش میکنیم سکشن و دوی شما باید داول بکنیم تیست F2 قسمت این دست انتخاب میکنم و اینجا برش میگیم که right click move rotate نو تک شکل باید سیسی دستم میرم انتخاب میکنم برش میارم که move کماند move رو تا یک قسمت میارمش حالا پسایی میکنم که یک سکشن میگیرم جسم که می اندازه شه جور کنیم بعد یک اندازه جور شد باز یک کارش ساده است 37 سکشنه این کماند سکشن جسد بر شما بسیار سهولت افغان میکنم مثلا می دایمنشن ها یا از یادتان میرم مثلا کلش یاد کنید دوستان سکشن بگیر مطابق از اینجا سکت میشه که ادجستش کنید یک قسمت ادجست شد حالا نیده اینجا سکت تو کامد اینجا سکت این حالا بالایزی کلیک میکنی این حالا برش میگه جسد که موو نوت در نوت آمد اینجا سکت این حالا باز به میترتیم اینجا سکت تا با قسمت این دیگه تا کدام قسمت بگیرم باش که ما یه رفته قسمت میگیریم ما 5 کلیک کنم اینجا سکت show all in 3D process این حالا باید ترتیب شد اینجا یک دیگه ایرم ما روتیت بگیریم که رفت اندازمش این انتخاب میکنم رایت کلیک اینجا باش میگم که move
ये बस में रोटेट कॉपी ये सौर इंतखाब میکنم ये होते एक चीज में सही से सर मेश के एक सेक्शन देखे पीरी पैसा के आया दिमाग किस्मत है सोने पोजिमेश की सेक्शन और فوق الداخل يجازكم وجرى سكشن مشخص میتونه به داخل فوق دارد داخل سکشن مضمون جور است جیسے سیس هم قسمت ما اگر کمک بیرونی یاد داره یا ببینیمش صحیح همین صحیح است جیسے حالا که فکر کنید جیسے کیا کار دیگه که این سوال ما مکمل پاک میکنیم سکشن ها فعلا ما کار ندارم سیس फिर बारह पास में ज़रूरत तो पास जोर से हाँ ऑल जैसे हम सारे चीज़ पास में के लोड क्यों काम सो लोड सॉफ्टवेयर ऑल पास द मूव नोट क्लिक में करूँ मूव नोट है ये अलबत्ता इन्हीं क्लिक में करूँ क्लिक मूव नोट नीचे का मिलेगा एक्सेस सुपाइन ये तरफ है बाएं तरफ में जैसे चुका Fine. Now what? For this is Java. See, chalo find the data. Drawing 30 जैसे शोमो में तो लिखे आज निमी कॉपी पे गिरने जैसे ये कस्मत rotate a copy, event copy करें और पास मुस्तकिल और ये सारे में तरीके जैसे कि मूव क्लिक करें तो कदम किस्मत तो इन्हें किस्मत में है ये जो कॉमन है जैसे बनौल शमा में तरीके नहीं मेरे पास स्ट्रेच करें ये दिखी तो कदम किस्मत तो इन्हें किस्मत के बहुत ही मबादल मतलब जो स्टॉप करें हाँ नॉल इधर में इसके पास मुस्तकिल करो और इंजेक्ट सेक्शन बिगिरम को या दिमाग किस्मत है सो या खाए सेक्शन है सही है नहीं जैसे ini selapmos kuku selabu terasa seis ne baromadegi dan ini kismat cimos ini dorokte siokas baromadegi as ini buat makama ke dua kali ini ke ini kismat إذا خود إنه إخواني مثلا إنه لديني قسمة كاس عين كارة كده وقسمة كده مثلا إنجا كمون يكون إنجا بقدام شكل إذا باس إي طرف 45 درجة إذا طرف يري مثلا وإذا شيء ممكن مثلا 45 درجة إذا باس طرف يري إنه إذا ترى إذا كم جس ممكن إذا إي طرف ممكن مثلا تو إني آخر وإذا مثلا كل جابيس كم نجارة كاتيجوريين جالسة بتربط بتنين وصارت ميمونا سويك كيني كارب كاسي جالسة يسويك كارب هم جالسة بقولون مولدين كارب دارين بقولون سكولا بيكون